اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى اولاد الحسين وعلى اصحاب الحسين. سلام عرض میکنم خدمت دوستان و همراهان عزیز، چه حاضران و چه غایبانی که از راه دور صدای ما رو میشنوند و تصویر ما رو میبینند. امروز جلسه هفتم از سلسله جلسات شرح دیوان آتشکده نیر تبریزی رو در خدمتتون هستیم و طبق روالی که بر نهج این کتاب جلو میریم، امروز به ذکر شهادت حضرت علی اکبر علیه السلام می‌رسیم. خب در همین سلامی که ما معمولاً به حضرت ابا عبدالله تقدیم می‌کنیم، السلام علی الحسین و علی علی ابن الحسین، این علی ابن الحسین که گفته میشه، خب غرض اکثر علما گفتن که همان علی اکبر سلام الله علیه است. و حضرت علی اکبر در حقیقت فرزند ارشد امام حسین علیه السلام مد نظر هستند که در روز عاشورا در محل کربلا به شهادت رسیدند و در اونجا مدفون هستند. اگر بخوایم قدری از تاریخ و زندگانی حضرت علی اکبر خدمتتون عرض بکنیم، باید برگردیم تقریبا به 25-28 سال قبل از این واقعه. طبق گفته‌هایی که در تاریخ ثبت شده، حدوداً در سال 33 هجری قمری و یا در سال 36 هجری قمری که در این تاریخ تقریبا اتفاق نظر وجود نداره که دقیقا در کدوم هست، امام حسین علیه السلام صاحب فرزند پسری میشه و این فرزند در حقیقت شرایط خاصی داشته و به لحاظ اون توصیفاتی که از کودکی پیامبر باقی مونده بود، اکثرا همه اون صاحبان نظر و کسانی که پیامبر رو از نزدیک دیده بودند و مشاهده کرده بودند و محضر پیامبر رو درک کرده بودند، ازعام می‌کردند که این کودک بسیار شبیه به جدش هست. جدش یعنی پیامبر صلوات الله علیه. و جالب‌تر این که هر چقدر این کودک بزرگتر و بزرگتر می‌شد، به لحاظ هم ظاهری، یعنی این گفتار بوده دیگه، هم خلقن و هم خلقن و هم منطقن، یعنی هم به لحاظ ظاهر، هم به لحاظ خلق و خو و اخلاقیات و هم به لحاظ منطق یعنی گفتار، این فرزند کاملا شبیه به حضرت محمد مصطفی صلوات الله علیه بود. به نحوی این شباهت زیاد بود که اون صحابی که در عصر امام حسین علیه السلام خب به سن کهولت رسیده بودن، پیر شده بودن، اینها وقتی یاد دوران پیامبر می‌کردند، یاد اون روزهای گذشته می‌کردند و بعد این شرایط جامعه اسلامی رو در حال کنونی می‌دیدند و دلشون گرفته می‌شد از این تغییر و تحولاتی که در طی این تاریخ به وجود اومده، می اومدن به در خانه امام حسین و استدعا می کردن که اگر ممکن باشه این فرزند رو از نزدیک بتونن ببینن، به خاطر اینکه این یادآور همون جد گرامیشون بود و پیامبر رو به یاد می آوردن و بعضا می نشستن عشق می ریختن یاد اون دورانی که مسلمانان همدل بودن، در کنار هم در غزوات شرکت می کردن، در کنار هم کارها میکردند و در راه اسلام جانفشانی ها میکردند، همه اینها برایشون زنده میشد در حقیقت. خب این به لحاظ علمی هم گفتن که بعضی کودکان بعضا به صورت ژنتیکی
یک اتفاقی میفته که شباهت خیلی زیادی به یکی از اجداد پیدا میکنه و این معمولا موجب شگفتی میشه در بعضی خانواده ها. ولی خب این اتفاق خیلی کم هست و در این مورد این شباهت به نحوی زیاد بود که همه به این قضیه اذعان میکردند. هر چقدر هم که حضرت علی اکبر بزرگتر میشد، این شباهت خلق و خو، یعنی از لحاظ کرامت نفسانی، از لحاظ بخشندگی، از لحاظ مهربانی، اینها هم رفته رفته بیشتر شباهت پیدا میکرد به جد بزرگوارشون و حتی گفتارشون، نحوه ادا کردن سخنان، اون لهجه‌ای که داشتن، تمامی خطابات هم همشون رفته رفته شباهت فوق‌العاده‌ای پیدا میکرد. از طرفی در کنار این مهربانی و عطوفت و کرامتی که در وجود این حضرت وجود داشت، شجاعت و دلاوری زبانزدی هم در وجودش متجلی بود، به نحوی که به لحاظ جنگاوری اگر ما حضرت ابوالفضل رو به عنوان یک فرمانده نمونه در اون لشکر در نظر بگیریم، حضرت علی اکبر علیه السلام هم در حقیقت یک رزمنده و جنگاور به تمام معنا بود، یعنی در میدان جنگ به مانند یک چریک که هیچ کس جلودارش نبود و هیچ کس نمیتونست توانایی استقامت در برابرش داشته باشه، به این نقش شناخته میشد و برای همین بود که در این جنگ هم، حالا من اون شرایط جنگ رو در ادامه خواهم گفت که چطور پیش میره، هیچ کس یارای مقابله در مقابل حضرت در حقیقت نداشت. تمامی این اوصاف باعث شده بود که ایشون هم به خاطر نسبی که داشت از حسین ابن علی و علی ابن ابی طالب و پیامبر اکرم صلوات الله علیه و هم به خاطر اون شایستگی‌های شخصی که داشت، همه اینها باعث شده بود که زبانزد عرب باشه، به نحوی که معاویه وقتی میخواست جانشینی فرزند خودش رو در حقیقت در اون جامعه یواش یواش مطرح بکنه، قبل از مطرح کردن جانشینی یزید در سخنرانی های چندی گفته بود که خب از نظر من اگر کسی لایق این جانشینی باشه فرزند حسین علی اکبر هست و این رو ثبت کردن از معاویه، نه به خاطر اینکه واقعا نظرش این باشه، بلکه میخواست که این واقعیتی که در چشم همه بود و همه میدونستن که این شایستگی در وجود حضرت علی اکبر از همه بالاتر هست، میخواست این رو یواش یواش کمرنگتر کنه با مطرح کردن این و بعد در موردش صحبت کردن و یواش یواش این رو کمرنگ کردن. ولی این واقعیت در اون جامعه وجود داشت و شخصیت این حضرت در حد یکی از برجسته ترین شخصیت های اون روزگار عرب بود در حقیقت. خب این تاریخ بالاخره به نحوی جلو رفت که در به قولی 25 سالگی یا 28 سالگی حضرت وقتی که هنوز خیلی جوان بود واقعه کربلا در حقیقت رخ داد. بعضی ها البته در مورد سن حضرت در روز عاشورا شبهاتی مطرح کردند و گفتن که مثلا 18 ساله بودن ایشون یا فرض کنید 21 ساله، چون ایشون به عنوان علی اکبر شناخته شدن و امام سجاد علیه السلام به عنوان علی اوسط، در حقیقت به این نحو بود که امام سجاد علیه السلام کمی کوچکتر از ایشون بود و چون ما میدونیم که در اون واقعه کربلا امام سجاد علیه السلام 23 سال داشت، پس بنابراین این روایتی که نشون میده 25 ساله و یا 28 ساله بودن در حقیقت نزدیکتر به نظر میرسه. قبل از اینکه قافله حضرت ابا عبدالله علیه السلام به کربلا برسه، در قسمتی از مسیر که ظاهراً خب سپاه هر رسیده بود و اینها رو در تنگنا قرار داده بود و از مسیرشون منحرف کرده بود، وقتی در روی استرها اینها تیه طریق میکردن و جلو میرفتن، امام حسین علیه السلام وقتی که بر روی اسبش سوار بود، هنگام راه رفتن و تیه مسیر به ناگاه یک خوابی در میگیره امام حسین رو و روی اسب در حال رفتن به یک حالت خواب مانندی فرو میره. بعد که از این حالت در میاد و برمیگرده، آیه استرجاع رو قرائت میکنه که خب انا لله و انا الیه راجعون،
اطرافیان میپرسن که این به چه سبب شما این رو قرائت کردین، اتفاق رو افتاد، ازت میفرمایند که من به حالت رویایی رفتم و در اون مکاشفه دیدم که همه ما به شهادت خواهیم رسید. این رو که خب اصحاب و اون اطرافیان میشنون، همه به نوعی منقلب میشن، خب حالت ترس میشینه به وجود انسان یا حالت ناامیدی ناگواری. حضرت علی اکبر علیه السلام در اونجا میفرمایند که آیا ما بر مسیر حق نیستیم؟ ما موهب نیستیم در این مسیر؟ حضرت امام حسین علیه السلام تایید میکنه و ایشون بلافاصله میگن پس مردن ما مردن در راه حق هست، پس ما از این مرگ روی گردان نیستیم، نمیترسیم از این مرگ. این برخورد ایشون یک فضای دیگری رو در حقیقت در اون حالت ایجاد میکنه. در روز تاسوعا همزمان با این که برای امام برای حضرت ابوالفضل علیه السلام اماننامه ای از طرف یزیدیان فرستاده شده بود، برای حضرت علی اکبر هم یک اماننامه اومده بود، به خاطر اینکه ام لیلا مادر گرامی حضرت علی اکبر در حقیقت خواهرزاده معاویه بود و فامیلی داشتن با اون بنی امیه، برای همین برای ایشون هم اماننامه اومده بود و ایشون هم مطابق اون روش بقیه صحابه بلافاصله بی اعتنایی کرده بودند و این اماننامه رو در حقیقت رد کرده بودند. در مورد اینکه اینطور حضرت علی اکبر در جواب پدرشون میگن که ما بر سبیل حق هستیم و در این راه هیچ ترسی بر ما نیست، این رو با اون آیه‌ای مقایسه کردن که در مورد حضرت اسماعیل و داستان حضرت ابراهیم هست، که وقتی حضرت ابراهیم در خواب میبینه که فرزندش رو قربانی میکنه و سه بار این اتفاق پشت سر هم میفته، این رو با فرزند خودش مطرح میکنه و وقتی با ایشون خب اون آیش هست دیگه، اینی ارا فی المنامه اینی اذبحه که من تو رو ذبح میکنم، قربانی میکنم، و در جواب حضرت اسماعیل میگه که ای من ما تو عمر، اون افعل ما تو عمر، آن دقیق یادم نیست آیش، که اون چیزی که به تو امر شده از طرف خدا اون را اجابت کن و انجام بده. ستجدنی من الصابرین، من رو از صابرین خواهی یافت انشاءالله. و این رو با همون دقیقا مقایسه میکنن که وقتی پدر به فرزند میگه که ما داریم به سمت قربانگاه میریم، ما داریم به سمت قربانی شدن میریم، فرزند بلافاصله استجابت میکنه و نه تنها به قولی ترسی به دلش راه نمیده، بلکه با روی گشاده با این مسئله برخورد میکنه. خب در ادامه داستان حضرت ابراهیم در حقیقت اون کفش فدا میاد و آیه‌ای که در سوره صافات فکر میکنم هستش که قد صدقت رویا، که از طرف خداوند آیه میاد که تو این رویای خودت رو مثل این که ای ابراهیم حقیقی در نظر گرفتی، که ابن عربی رو تفسیر میکنه و میگه که شاید اصلا ابراهیم نباید اون برداشت رو از اون خواب میکرد، بلکه برداشتش باید این میشد که از دار و ندارش باید دست بکشه، نه اینکه از فرزندش مثلا فرزندش رو بخواد قربانی کنه. خب این کار یک کار در حقیقت یک مقدار غیر اخلاقی به نظر میرسید. و قد صدقت رویا ففدیناه به ذبح عظیم، و یک ذبح عظیمی رو در حقیقت جایگزین اون حضرت اسماعیل میکنن. و خب در داستان ها اومده دیگه در تورات و اینا که یک قوچی در اونجا پیدا میشه میاد و حضرت احساس میکنه که این قربانی شدن از به قولی سر اسماعیل به اون قوچ منتقل شده و اون باید در جای حضرت اسماعیل قربانی بشه. ولی خب در قرآن به این اشاره نشده و واقعیت امر رو هم ما نمیدونیم که چه اتفاقی در اونجا افتاده. در ادامه آیت میگه که و ترکنا علیه فل آخرین، یعنی این رو ما به دیگران منتقل کردیم،
که این رو تفسیر کردن که این رسم قربانی کردن حیوان رو به آیندگان منتقل کردیم، ولی بعضی ها باز از این هم استناد میکنن که نه، این قربانی شدن یک ولی الهی در محضر خداوند برای خداوند چیزی بود که باقی ماند تا زمان حسین ابن علی، و حسین ابن علی با قربانی کردن فرزندان خودش این فدا کردن و این قربانی کردن رو در حقیقت به جای آورد. این نوع تفاسیر هم از این قضیه انجام میشه. خب تا این حد به قولی فکر میکنم که توضیحات در مورد تاریخ این قضیه روشن باشه. ذکر شهادت رو از دیوان آتشکده نگیر میخونیم و در اثنای این متن اگر توضیح دیگه لازم بود خدمتتون عرض خواهیم کرد. شهادت حضرت علی اکبر علیه السلام. دور چون بر آل پیغمبر رسید، اولین جام بلا اکبر چشید. این دور که اینجا نوشته شده همان دور باده و پیمایش باده هست. در اون مجالسی که مثلا خمر می نوشیدن به قولی دور از جمع، حالا این باده رو، این پیمانه رو دور می چرخان و هر کسی که از این باده مست میشد به نفر بعدی میرسید و از اون یکی به اون یکی. اینجا جناب نیر این مستی عاشقانه، این مستی که از جام می وحدت ایجاد میشه رو داره با اینجا تمثیل میکنه، و مثل اینکه این جام می رو یکی یکی دارن میدن به هر یک از شهدا، هر کدوم از این جام عشق مست میشن و راه شهادت رو طی میکنن. و خب اطلاع داریم دیگه، وقتی صحابه رفتن و به شهادت رسیدن، در حقیقت وقتی نوبت به بنی هاشم رسید و نزدیکان حضرت امام حسین علیه السلام، چون اون یکی صحابه اصلا اجازه نمیدادن که کسی از بنی هاشم بره جلو و به میدان جنگ بره، خودشون جانفشانی میکردن، ولی خب اینا یک به یک شهید شدن و دیگه کسی نمون به غیر از بنی هاشم. اولین کسی که در بین بنی هاشم داوطلبانه رفت و اذن جهاد خواست از حضرت ابا عبدالله، حضرت علی اکبر فرزند ارشد امام حسین علیه السلام بود. و جالب قضیه اینجاست که امام حسین علیه السلام به بقیه صحابه، هر کسی که اومده، ابتداعا اجازه نداده. وقتی اینها اذن خواستن حضرت امتناع کرده، گفته حالا مثلا وایستید ببینیم چی میشه، ببینیم مثلا چه اتفاقی. اینها اومدن دست حضرت رو بوسیدن، التماس کردن که اذن جهاد بگیرن و به میدان برن، و وقتی این رفتار رو از خودشون نشون دادن، اون وقت بوده که بر به خاطر اون اصرار ایشون امام حسین علیه السلام اذن جهاد داده، اجازه جهاد داده. در مورد حضرت علی اکبر این اتفاق نیفتاده. همین که حضرت علی اکبر از پدر گرامیشون اجازه خواستن، حضرت اجازه دادن و گفتن که آماده جهاد شد، هیچ منعی نکردن حضرت فرزندشون. اینجا این رو حالا میخونیم و بیشتر توضیح میدیم خدمتتون. دور چون بر آل پیغمبر رسید، اولین جام بلا اکبر چشید. این جام بلا، این جام محنت رو که مستی آور هست و اینها رو مست عشق میکنه. اکبران آینه رخسار جد، آینه رخسار جد گرامیشون بودن. هر کسی که دلش تنگ میشد بر رخسار پیامبر، به رخسار علی اکبر نگاه میکرد. این رو هم بگم، جناب نیر در ادامه یک بیتی میاره که اصلا اشاره مستقیم میکنه که مثل اینکه این وجود حضرت علی اکبر مستقیما از نور پیامبر آفریده شده. یک تشبیه و تمثیلی هست در عرفان‌های شرقی که به تناسخ معروف هست و میگن که خب یک روحی بعد از مرگ این دنیا رو ترک میکنه و دوباره در جسم دیگه حلول میکنه. این مد نظر نیست، در حقیقت این در دیدگاه اسلامی زیاد جایگاه چیزی نداره و خیلی از علمای اسلامی رو قبول نکردن، ولی جناب نیر این رو نمیگه که نه روح پیامبر دوباره در وجود علی اکبر بود، بلکه میگه نور پیامبر
خالق و به وجود آورنده وجود علی اکبر بود، همون نور بود. و در جای دیگه اشاره میکنه به اون حدیثی که از پیامبر نقل شده که حسین منی و انا من حسین، حسین از من است و من از حسین هستم. این بخش من از حسین هستم که خب عجیب هست، این چطور میتونه باشه، این رو به این اشاره میکنن که مثل اینکه این نور، از این نور حسین به وجود اومده و دوباره از نور حسین و یا از نور پیامبر وجود مبارک حضرت علی اکبر در حقیقت خلق شده. در آینده به اون بیت خواهیم رسید، برای اونجا من اشاره لازم رو خواهم کرد. اکبران آینه رخسار جد، هیچ ده ساله جوان سرقد. اینجا جناب نیر ایشون رو 18 ساله خطاب میکنن، چون این هم در روایات اومده، ولی همون جور که عرض کردم به احتمال قوی سن ایشون بالای 25 سال، احتمالاً 25 سال، 27 سال یا 28 سال بوده. در حقیقت در منای تف ذبیح بی بدا، این منایی که در صحرای کربلا برپا شده. خب منا جایی هستش که حجاج در اونجا قربانی خودشون رو میبرن برای قربانی کردن. اینجا یک منای دیگری هست، منای تف. تف به معنای خب هم گرما هست، سرزمین بسیار گرم، هم واقعا یک منطقه‌ای در نزدیکی کربلا وجود داره که به عنوان تف معروف هست. در منای تف ذبیح بی بدا، بدا یعنی بدا حاصل شدن، ذبیح و قربانی که بدایی برای اون وجود نداره، تغییری در این مقدرات به وجود نخواهد اومد. در منای تف ذبیح بی بدا، ذبح اسماعیل را کفش فدا. این اسماعیلی که قرار بود قربانی بشه برای اون کفش فدا شد. کفش به معنای قوچ، یعنی قربانی که درشت اندام هست در حقیقت. کبش فدا یعنی اون قربانی که به جای این فرد قربانی میشه و فدای اون میشه در حقیقت. اینجا حضرت علی اکبر رو کبش فدای حضرت اسماعیل خطاب میکنه. برده در حسن از مه کنعان گرو. مه کنعان همون حضرت یوسف علیه السلام هست. برده در حسن، در زیبایی از حضرت یوسف هم گرو برده، یعنی از اون هم زیباتر هست. قصه هابیل و یحیی کرده نو. داستان حضرت هابیل که خود همتون شنیدین که یکی از فرزندان حضرت آدم بود و به خاطر ظلمی که از طرف برادرش یعنی قابیل به اون انجام شد، ناجوانمردانه کشته شد. و همچنین حضرت یحیی هم پیامبری هستش که به خاطر جور پادشاه زمانه کشته شد و سر ایشون در تشتی به حضور اون پادشاه آورده شد. دید چون خصمان گروه اندر گروه، مانده بی یاور شه حیدر شکوه. با ادب بوسید پای شاه را، روشنایی بخش مهر و ماه را. وقتی دید که پدر گرامیشون در بین دشمنان به قولی گرفتار اومدن، دید چون خصمان گروه اندر گروه، مانده بی یاور شه حیدر شکوه. شاهی که مانند حضرت حیدر، مانند پدرش شکوه عظمت داشت، با ادب بوسید پای شاه را، روشنایی بخش مهر و ماه را. این شخصیت وارسته با ادب تمام میره و سر به پای پدر گرامیشون میگذاره. کی زمام امر کن در دست تو، هستی عالم طفیل هست تو. خطاب به پدر گرامیشون میفرمایند که ای کسی که زمام هستی، زمام کن فیکن، یعنی زمام کل عالم هستی در دست توست و شما روشنایی و هستی عالم وابسته وجود مقدس شما هست. رخصتم ده تا وداع جان کنم، جان در این قربان کده قربان کنم. اذن میخواد از پدر گرامیشون که جانش رو قربانی بکنه. چه
چند باید دید یاران غرق خون، خاک غم بر فرق این عیش زبون. تا چند باید من بنشینم و به خون کشیده شدن دوستانم رو ببینم، دیگر اقوامم رو ببینم؟ چند باید زیست بی روی مهان، زندگی ننگ است زین پس در جهان. خب اینها روشن هست. واهلم ای جان فدای جان تو، که کنم این جان بلاگردان تو. اذن بده مرا رها کن تا جانم رو فدای شان شما بکنم، جانم رو بلاگردان جان شما بکنم. بی تو ما را زندگی بی حاصل است، که حیات کشور تن با دل است. بدون وجود مبارک شما این زندگی هیچ حاصلی برای ما نداره. تو همیمان که دل آدم تویی، مایه عیش بنی آدم تویی. تو همیمان که دل آدم تویی، مایه عیش بنی آدم تویی. دارم اندر سر هوای وصل دوست، که سراپای وجودم یاد اوست. من در سر هوای وصل معشوق ازل و ابد رو دارم، هوای وصل خداوند رو دارم و سراپای وجودم یاد خداوند شده. وصل جانان گرچه عود و آتش است، لیک من مستسقیم آبم خوش است. این بیت خیلی نزدیک است، مخصوصا مصرع دومش، به یکی از مصرعهایی که جناب مولانا در دیوان مثنوی استفاده کرده، که می‌فرماید گفت من مستسقیم آبم خوش است، گرچه می گفت من مستسقیم آبم کشد، گرچه می‌دانم که آن هم آبم کشد. این مرض استسقا رو مولانا یک استفاده خیلی جالبی می‌کنه. در دیدگاه مولانا، خب اطلاع دارید، آب مظهر معنا و عالم معنا هست و بحر مظهر عالم معنویت هست. به نحوی که در جاهای مختلف مثلا گفتم قبلا خدمتتون، که می‌فرماید گرچه در میان بحر اگر بنشستم، تم در آب سبو هم بستم. من اگر در درون بحر معنا هم نشسته باشم، اگر از دور ببینم که یک کوزه آبی هم هست در اونجا، در اون هم طمع خواهم داشت. یعنی عشق و عالم معرفت چیزی است که طمع کردن در اون نه تنها بد نیست، بلکه پسندیده هم هست، بلکه اصلا نمیتوان شکیبایی کرد از این نوع طمع، چون معنا چیزی است که در مورد اون طمع در مورد مسائل دنیوی نگوهش شده. طمع کردن در مورد دنیا بد هست، ولی در مورد معنویت که بد نیست. در مورد معنویت اتفاقا خیلی هم خوب است. خب کسی که از آب خوردن سیر نمیشه، بهش میگن مرض استسقا داره. مرض استسقا ظاهرا، خب بهش میگن الان فکر میکنم دیابت بیمزه، نوعی از دیابت هستش که باعث تشنگی خیلی زیادی میشه در فرد مریض، و هر چقدر آب میخوره این حس تشنگی فرونشست نمیکنه. به اینا در گذشته میگفتن مستسقی یا مرض استسقا. در حقیقت مولانا میگه که من مانند کسی هستم که مرض استسقا گرفتم، هر چقدر آب میخورم از این آب خوردن سیر نمیشم، هر چقدر این در درون دریای معرفت شنا میکنم باز سیر نمیشم. گفت من مستسقیم آبم کشد، گرچه میدانم کمی آبم کشد. این آب رو وقتی کسی که مرض استسقا داشت هر چقدر بیشتر میخورد، خب باعث هلاکتش میشد. و هیچ مستسقی به نگریزد ز آب، گرد و صد بارش کند مات و خراب. حتی اگر ببینه که در حال مرگ هست، باز هم از آب نمیتونه دست بکشه. در حقیقت به این بیت اشاره داره، ولی به نوع دیگری اینو مطرح کرده. میفرماید که وصل جانم گرچه عود و آتش است. الان برای وصل به معشوق من باید از میان این میدان آتش عبور کنم. هرچند عود هم در اون هست، بوی خوشی هم در اون هست، ولی عود و آتش هست. ولی چون من مستسقی هستم و در نهایت این مرض استسقا، خب از طرفی هم اینها همه تشنه بودن دیگه،
در طلب آب بودن، تشنگی شدیدی در اینها بود. هم به این تشنگی اشاره داره، هم به اون تشنگی معنوی که در وجود اینها بوده. وقت آن آمد که ترک جان کنم، رو به خلوت خانه جانان کنم. شاه دستار نبی بستش به سر، بدون اینکه تعللی بکنه از رضی الله، بلا فاصله این دستمالی که از پیغمبر یادگاری مونده بود این رو به سر فرزندش میبنده. شاه دستار نبی بستش به سر، ساز و برگ جنگ پوشاندش به بر. و لباس جنگی رو هم حضرت ابوعبدالله خودش به تن پسرش میکنه. کرد دستارش دو شقه از دو سو، بوسه ها دادش چون قربانی برو. رسم بود در گذشته به سر این قربانی ها یک پارچه میبستن، این پارچه رو از انتها دو شقه میکردن و به طرف این میانداختن. این نماد قربانی بود، نماد قربانی کردن. حضرت وقتی اون دستمالی که از پیامبر رسول به سر حضرت علی اکبر میبنده، این رو از دو طرف شقه میکنه و میندازه، مثل قربانی که به سوی قربانگاه دارن روانش میکنن. گفت بشتاب ای ذبیح کوی عشق، تا خوری آب حیات از جوی عشق. شتاب کن ای ذبیح کوی عشق، شتاب کن تا این آب حیاتی که به دنبالش هستی رو از جوی عشق بتونی دریافت بکنی و بخوری. ای سیوم قربانی آل خلیل، از نژاد مصطفی اول قتیل. حکم یزدان آن دو رازان زنده خواست، کین قبا آیت به بالای تو راست. داستانی که در اینجا هست، این سومین قربانی آل خلیل در حقیقت اشاره داره اولا خب به حضرت اسماعیل که به عنوان اولین قربانی آل خلیل یعنی آل حضرت ابراهیم شناخته میشه، که ایشون به خاطر کبش فدایی که در لحظه آخر به وجود اومد و به نزد ایشون فرستاده شد و بدایی در اون قربانی ایجاد شد، این قربانی شدن از گردن ایشون رفع شد در حقیقت. مورد دوم که اینجا اشاره کرده که میگه حکم یزدان آن دو رازان زنده خواست، اشاره داره به پدر حضرت محمد علیه السلام که حضرت عبدالله ابن عبدالمطلب هستن. جناب عبدالله، خب حضرت عبدالمطلب فرزندش چند پسر داشت، پسران خیلی زیادی داشتن حقیقت، در حدود 10-11 پسر داشت، ولی جناب عبدالله آخرین پسر ایشون بودن و به ایشون علاقه خیلی زیادی داشتن، خیلی ایشون رو دوست داشتن. ظاهرا در یک جریانی جناب عبدالمطلب نظری میکنه، میگه که اگر این نظر من قبول شد یکی از پسرانم رو قربانی خواهم کرد. نظر خیلی بزرگی بود. حالا چه اتفاقی ظاهرا میگن مثلا در اون زمان که سپاه ابرهه حمله کرده بود این نظر رو کرده بود یا قضیه دیگه ای بود، من این رو دقیق نمیدونم، ولی نظری کرده بود که یکی از پسرانش رو قربانی بکنه و این نظرش خب برآورده میشه و میان میگن که خب کدوم یکی از پسرانت رو قربانی میکنی؟ چون این رسم قبلا وجود داشت، اینها قرعه مینداختن و بعد بین اون پسری که انتخاب شد و بین شتران دوباره قرعه مینداختن و غرضشون این نبود که واقعا پسرشون رو قربانی کنن، در عوض پسر یک شتر قربانی میکردن. این رو اولا توضیح میدن، اینا قرعه میندازن و قرعه به نام جناب عبدالله میفته. حضرت عبدالمطلب میگه خب طبق رسممون بیاییم بین جناب عبدالله و یک شتر قرعه بندازیم، اگر به نام شتر اومد که شتر رو قربانی میکنیم، اگر به نام شتر نمی اومد در ابتدا این رو 10 برابر میکردن، بین اون فرد و 10 شتر قرعه میانداختن. و خب وقتی این کار رو میکردن این چوب ها رو میگرفتن و انتهای یکی از چوب ها شکسته بود، از بین این 10 تا احتمال اینکه دوباره همون فرد بیفته خیلی کم بود، معمولا یک شتری انتخاب میشد و اون 10 تا شتر رو همه رو قربانی میکردن. اینها اومدن بین حضرت عبدالله، جناب عبدالله و یک شتر قربانی قرعه انداختن، باز به نام جناب عبدالله اومد. اومدن 10 تا
شتر رو آوردن و اونها رو با جناب عبدالله گذاشتن و قرعه انداختن و باز دوباره جناب عبدالله برد. اینجا بود که اون کسانی که اون دورو بر بودن گفتن که خدا میخواد پسرت رو قربانی کنی و این خیلی گران بود برای عبدالمطلب که قسم خورده بود و نمیتونست قسمش رو برگردونه. ادامه این قضیه این بود که ده تا شترها رو زیاد میکردن تا قرعه به نام شترها بیفته. اینها شترها رو 20 عدد کردن، باز قرعه به نام جناب عبدالله 30 تا 40 تا 50 تا، همینجور اینها رو زیاد میکردن و هر بار قرعه میانداختن باز به نام جناب عبدالله میفتاد، تا اینکه به 100 عدد رسید تعداد قربانی شترها و در اونجا بود که قرعه به نام شترها افتاد و یکی از بزرگترین قربانی ها بود در تاریخ قریش که اومدن 100 تا شتر رو قربانی کردن تا جناب عبدالله زنده بمونه و قربانی نشه. این به اون حادثه هم در حقیقت اشاره داره. ای سیوم قربانی آل خلیل، تو سومین قربانی آل خلیل هستی، از نژاد مصطفی اول قتیل، در میدان کربلا اولین قتیل از نژاد مصطفی هستی. حکم یزدان آن دو رازان زنده خواست، کین قبا آید به بالای تو راست. این قبای قربانی شدن برای اینکه به بالای تو راست بیاید باید اون دوتا زنده میموندند. حکم یزدان اون دوتا رو زنده خواست تا این قبا به بالای تو برازنده باشد، زان که بهر این شرف فرد مجید غیر آل مصطفی در خود ندید. این شرف قربانی شدن در راه خداوند فقط شایسته نژاد مصطفی است، نسل مصطفی علیه السلام است و کس دیگری شایسته این مقام نیست. رو به خیمه خواهران بدرود کن، مادر از دیدار خود خوشنود کن. روبرون زینب و کلثوم را، دیده میبوس اسخر مخمون را. حضرت سفارش میکنه که برو از مادرت و از عمهات و از خواهرانت خداحافظی کن، این دیگه دیدار آخر. و حضرت علی اکبر به سمت خیمه ها بوده، روبرون زینب و کلثوم را. خب حضرت ام کلثوم هم در اون واقعه کربلا در حقیقت حضور داشتن در کنار خواهرشون حضرت زینب. دیده میبوس اسخر مغموم را، اسخر هم خب اشاره داره به حضرت علی اکبر. علی اسخر، مغموم یعنی غمزده. شاهزاده سوی خیمه، شاهزاده شد سوی خیمه روان، گفت نالان کی بلا کش بانوان. هین فراز آیید بدرودم کنی، سوی قربانگه روان زودم کنی. وقت بس دیر است و ترسم از بدا، همچو اسماعیل وان کفش فدا. میگه که این وقت داره دیر میشه، میترسم بدایی برای منم حاصل بشه، میترسم من هم قربانی شدنم به تعویق بیفته و یا به قولی بدا حاصل بشه و این محقق نشه. الوداع ای مادر ناکام من، ماند آخر بر زبانت نام من. مادر برخیز زلفم شامه کن، خود به دور شمع من پروانه کن. دست حسرت توق کن بر گردنم، که دگر زین پس نخواهی دیدنم. کین وداع یوسف و راهیل نیست، هاجر و بدرود اسماعیل نیست. راهیل نام مادر حضرت یوسف هست که بعدها بعد از این که این قضایا به وجود اومد یوسف دوباره مادرش رو دید. کین وداع یوسف و راهی نیست، هاجر و بدرود اسماعیل نیست. هاجر هم وقتی اسماعیل رو بدرود گفت و ره سپار کرد دوباره اسماعیل خودش رو دید. برد یوسف سوی خود راهیل را، دید هاجر زنده اسماعیل را. من ز بهر دادن جان میروم، سوی مهمانگاه جانان میروم.
وقت دیر است و مرا از جان ملال، مادرا کن شیر خود بر من حلال. الوداع ای خواهران زار من، که بود این واپسین دیدار من. خواست چون رفتن به میدان وغا، یعنی میدان جنگ، در حرم شور قیامت شد به با. خواهران و عمگان و مادرش، انجمن گشتند بر گرد سرش. شد ز آهنگ نوای الفرا، راست بر اوج فلک شور از عراق. گفت لیلی مادر حضرت علی اکبر علیه السلام، گفت لیلی کی فدایت جان من، ناز پرور سر و سروستان من. خوش خرامان می روی آزاد رو، خوش خرامان می روی آزاد رو، شیر من بادا حلالت شاد رو. ای خدا قربانی من کن قبول، کن سفید این روی من نزد بتول. روی من رو در نزد حضرت زهرا سفید کن، مادر حضرت علی اکبر. کاشکی بهر نثار پای یار، صد چنین در بودم اندر گنج بار. ای کاش برای فدا کردن در پای یار، که اشاره به حضرت عبدالله هست، میگه کاش صد چنین در گنج دری در این گنج بارم داشتم، تا همه رو فدای یار میکردم. آری آری عشق از این سرکشتر است، داند آن کو شور عشقش بر سر است. شاه عشق آنجا که با فر بگذرد، مادران از صدر اکبر بگذرد. وقتی شاه عشق با فر پادشاهی خودش از کویی بگذره، این عشق باعث میشه که مادران از فرزندانشون صرف نظر بکنن. عشق را سر همسایه و پیوند نیست، اهل و مال و خانه و فرزند نیست. وقتی داستان عشق در میان میاد، دیگه اهل خانه و اهل مال و فرزند اینها به حساب نمیاد. عاشق همه اینها رو حاضر هست فدا بکنه. خلوت وستی که منزلگاه اوست، اندر آن خلوت نگنجد غیر دوست. این خلوت وصل معشوق جاییست که در اونجا غیر جا نداره، هرچند این غیر فرزند باشه. مادری که در راه عشق به وصال معشوق فکر میکنه، دیگه در اون مقام فرزند و مال و جا اینها هیچ کدوم جایی نداره. ببینید چقدر زیباست. نه تنها شهدا اینجا عاشقانند که در پی معشوقند، بلکه اون مادرانی که فرزند رو به سمت قربانگاه راهی میکنند، اینها شاید عاشق‌ترند. از جان گذشتن شاید آسان‌تر از فرزند گذشتن باشه. فرزندان خودشون رو دیروز خوندیم در مورد حضرت زینب، که چطور با اصرار فرزند خودش راهی میدان میکرد. یا دیگر مادران که یکی یکی جگر گوشه خودشون رو راهی میدان میکردن. شبه پیغمبر چو زد پا در رکاب، بال و پر بکشود چون رف رف عقاب. حضرت علی اکبر سوار مرکب شد بلافاصله و حرکت کرد به سمت میدان. رف رف نام اسب پیامبر هست، عقاب هم نام اسب حضرت علی اکبر هست. خب معروف است که میگن پیامبر با رف رف به معراج رفت. اینجا میگه که حضرت علی اکبر هم با عقاب خودش، با اسب خودش رکاب زد و حرکت به سوی معراج را آغاز کرد. از حرم بر شد سوی معراج عشق، بر سر از شور شهادت تاج عشق. به سمت معراج عشق حرکت کرد با تاجی که بر سر داشت از شور شهادت. کوی جانان مسجد اقصای او،
خاک و خون قوسین او ادنای کوی جانان. اون پیامبر معروف هست دیگه، در روایت گفتن که معراجش رو از مسجد الاقصی شروع کرد، با اینکه حضرت خودش در مدینه بود ولی ابتداعا از اونجا نقل پیدا کرد به مسجد الاقصی و از اونجا معراجش شروع شد و به سمت عرش الهی حرکت کرد. اینجا میگه کوی جانان مسجد الاقصی او، خاک و خون قوسین او ادنای او. این هم آیه معروف هست که قبلا خوندم خدمتتون، دنا فتد الله و قاب قوسین او ادنا. پیامبر در شب معراج نزدیک شد، نزدیکتر شد و به اندازه دو کمان در نزدیکی عرش الهی قرار گرفت. اینجا جناب علی اکبر، حضرت علی اکبر، این قوسین او ادناش خاک و خون هست، دو کمان به اندازه خاک و خون، یعنی شهادت. باید این دو کمان رو هم طی بکنه تا به عرش الوهیت برسه. کوی جانان مسجد اقصای او، خاک و خون قوسین او ادنای او. گفت شاه دین بزاری که اله، باش بر این قوم کافر دل گوا. حضرت امام حسین علیه السلام در اون لحظه برگشت به سمت خداوند، دستانش رو بلند کرد، گفت که ای خدا شاهد باش بر این قوم کافر دل، که از نژاد مصطفی ختم رسول شد غلامی سوی این قوم اتل. اتل یعنی بدکردار پست. خلق و خلق و منطق آن پاک رای، جمع در وی همچو در مصحفای، جمع در وی همچو اندر مصحفای. خلق و خلق و منطق پیامبر چنان در وجود اون فرزند جمع شده مانند آیه های قرآن که در مصحف جمع شده، در قرآن جمع شده. خلق و خلق و منطق آن پاک رای، جمع در وی همچو اندر مصحفای. هر که را بود اشتیاق روی او، روی از این آینه کردی سو. هر کش که اشتیاق دیدار پیامبر رو داشت، از رو آینه روی علی اکبر رو سوی یاد پیامبر میکرد. آری آری چون رود گل در حجاب، بوی گل را از که جویند از گلاب. وقتی خود گل در حجاب رفت، بوی گل را از گلاب میشنوند. آنکه گم شد یوسف سیمین تنش، بوی او دریابد از پیراهنش. زان سپس هر کسی که یوسفش را گم بکنه، بوی یوسف را از پیراهن یوسف باید پیدا کنه. یوسف یعنی همان وجود پیامبر، یوسفی که گم شده بود و بوی یوسف را، بوی پیامبر را از پیراهنش یعنی از وجود حضرت علی اکبر پیدا میکردن. زان سپس با پور سعد بدنژاد، گفت با بیغاره آن سالار را. بعد از اینکه مناجات کرد از رب، رو کرد به سمت عمر سر. در روایت هست که وقتی حضرت علی اکبر شروع به حرکت کرد و حضرت حالا یا وقتی داشت آماده میکردیشون رو و یا وقتی که خداحافظی نهایی رو کرد و حرکت کرد به میدان، امام حسین علیه السلام اونجا روایت میگه که نظر الیه نظر آیس هست، نگاه فردی که مأیوس هست، مأیوس از برگشتن این فرزه. نظر الیه نظر آیس هست و ارخی عینه، بعد چشمش رو دزدید دیگه نتونست نگاه بکنه و بکا و گریه کرد. امام حسین علیه السلام در ماجرای شهادت حضرت علی اکبر سه بار گریه میکنه. یک بار موقعی که خداحافظی میکنه حضرت، یک بار که بر میگرده حضرت، حالا خواهیم خون، از تشنگی و طلب آب میکنه، و یک بار هم بعد از شهادت که در اون دفعه آخر حضرت با صدای بلند گریه میکنه.
زان سپس با پور سعد بدنژاد گفت با بیغاره آن سالار راد. با سرزنش برگشت خطاب به عمر سعد گفت حق کنادت قطع پیوند جهود، که نمودی قطع پیوند رسول. خداوند نسل تو رو قطع بکنه که نسل پیامبر رو قطع بکنه. شاهزاده شد به میدانگه روان، بانوان اندر قفای او نوان. حقه لب بر ستایش کرد باز، که منم فرزند سالار حجاز. حضرت وقتی وارد میدان شد شروع به احتجاج کرد، شروع به صحبت کردن کرد. من علی ابن الحسین اکبرم، نور چشم زاده پیغمبرم. اگر نمیشناسید بشناسید، من علی اکبر هستم، فرزند حسین، نور چشم سالار حجاز. حیدر کرار باشد جد من، مظهر نور نبوت خد من. خد یعنی چهره، نور نبوت در چهره من آشکار هست. پدر من، پدر بزرگ من حیدر کرار علی مرتضی هست. من سلیل طائر لاهوتیم. اینجا طائر لاهوتی همان پیامبر هست که پرنده عالم لاهوت هست. من سلیل یعنی نواده. من سلیل طائر لاهوتیم، که از سفیر اوست نطق توتیم. گفتار من از آن جهان هست، از نوای اون پرنده آسمانی، از وجود پیامبر هست که در گفتار میام. شبه وی در خلق و خلق و منزدم، کوکب صبحم نبوت مشرقم. من شبه او، شبه پیامبر در آفرینش، در خلق و در منطق و گفتار هستم. اینجا که میگه کوکب صبحم نبوت مشرقم، اشاره داره دقیقا به همون نور پیامبر که اول ما خلق الله و نوری. کوکب صبح اولین ستاره هستش که در صبح در آسمان پدیدار میشه. این اشاره داره به همون نور اولین. نبوت مشرق رو هم میگه که اشاره داره به همون حدیث. در حقیقت میگه نور من از نور رسول هست، از همون نور آفریده شده. و از اینجا اشاره میکنه به همون حسین و منی و انا من حسین. در شجاعت وارث شاهی مجید، یعنی حضرت علی مرتضی علیه السلام، که ایزدش بحر ولایت برگزید. که ایزد او را برای ولایت برگزیده کرد. روش مرآت جمال لایزال، خودنمایی کرده در ویزون جلال. حضرت علی ابن ابی طالب مظهر تام و تمام ذوالجلال الهی بود. یعنی این مسئله در مورد ائمه دیگه سبقه به اونچنان نداره، ولی در مورد حضرت علی در دوران خود حضرت هم انسان‌هایی یافت شدن و بودن، به کدرات بودن، که اومدن و به حضرت گفتن که شما خود وجود خداوند هستید، ذات ذوالجلال در شما هست. اینقدر این جلوه الهی در وجود علی مرتضی متجلی بود که بعضی از آدم‌ها رو به اشتباه می‌انداخت. و حضرت در جاهای مختلف گفته که کسانی هستند، دو گروه هلاک شدند، کسانی که از ما جدا افتادند و کسانی که از ما جلو افتادند، کسانی که عقب افتادند و کسانی که جلو افتادند، کسانی که ما رو قبول نداشتند، کسانی که در حق ما غلو کردند و ما رو خدا پنداشتند. و بودن این انسان‌هایی که حتی در زمان خود حضرت امیر میومدن و میگفتن که ما فکر میکنیم شما خود خداوند هستید و ایشون نهی میکرد و میگفت این کفر هست. اینجا هم به اون اشاره میکنه. روش مرآت جمال لایزال، خود نمایی کرده در ویز و جلال. باب من باشد حسینان شاه عشق، که نموده عاشقان را راه عشق. جرعی نوشیده از جام الست، شسته جز ساقی دو دست از هرچه هست. از جام الست جرعی نوشیده و چنان مست شده پدر من که
در حقیقت از همه عالم هستی دست شسته. عشق صحبا و شهادت جام اوست، در ره حق تشنه کامی کام اوست. عشق جام او هست و شهادت شراب به قولی مست کننده او هست. در ره حق تشنه کام بودن هم عین طلب او و عین خواسته او هست. آفتاب عشق و نیزه شرق او، این رو در جلسه اول توضیح داده بودم. آفتابا هین ز شرق نیزه سر باز کش تازین این ظلمت آید مستتر. اینجا نیر این نیزه رو به عنوان مشرق تصویر میکنه و رأس مطهر امام رو که بر سر نیزه ها زده بودن به عنوان خورشیدی که عالم رو روشن میکنه و از اونجا طلوع میکنه. در حقیقت آفتاب عشق و نیزه شرق او، هشته ایزد دست خود بر فرق او. وین عجبتر که خود او دست حق است، فرق دست از فرق جهل مطلق است. خودشون اصلا دست حق هستن و فرقان هستن بین جهل و حقیقت. تیغ من باشد سلیل ذوالفقار، این تیغ من هم مثل اینکه نواده ذوالفقار هست که سلیل حیدرم در کارزار. گفتم که حضرت علی اکبر به واقع در جنگاوری بی نظیر بود. آمدم تا خود فدای شه کنم، جان وقای نفس سار الله کنم. آمدم که خودم رو فدای شاه خوبان یعنی ابوالعبدالله کنم. و وقا به معنی نگهدارنده، پاسبان، برای وجود سار الله که از القاب حضرت ابوالعبدالله هست، نگهبان و به قولی پناه باشم. این بگفت و سارم جوشن شکاف، با لب تشنه برآهختم از غلاف. اینها رو گفت و شمشیر خودش رو در آورد. آنچه میر بدر با کفار کرد، سبت حیدر اندران پیکار کرد. بس که آن شیر دلاور یک تنه، زد یلان را میمنه بر میسره. زد یلان را میسره بر میمنه، پردلان را شد دلن در سینه خون. لخت لخت از چشمه جوشن شد برون. ایشون که شروع میکنه به جنگاوری و حمله به سمت دشمن، خب اینها لشکرشون رو که میآوردن به میدان، میمنه و میسره داشت، یعنی دست راست لشکر و دست چپ لشکر. و خب حضرت علی اکبر اینها به صورت حمله‌ای که داشتن، اگر از وسط به اینها حمله می‌شد، اینها دور می‌زدن و اینها رو در محاصره نگه می‌داشتن. برای همین این جنگاورانی که خیلی خبره بودن، از طرف راست و از طرف چپ حمله می‌کردن که گرفتار نشن در اون بین. حضرت علی اکبر چون به لحاظ جنگاوری به قولی خیلی در حد اعلا قرار داشت، وقتی شروع کرد به حمله کردن به سمت اینها، اینها از ترسشون همه به پا به فرار می‌ذاشتن. هیچ کسی آرای مقاومت نداشت، یعنی هیچ کس در دل هم گمان نمی‌کرد که بشه با ایشون مقاومت کرد و بلافاصله جلو رو ترک می‌کردن و فرار می‌کردن. و حضرت وقتی حمله می‌کرد و مثلا از طرف راست حمله می‌کرد، طرف چپ لشکر می‌اومد که این رو دور بزنه و اینها رو محاصره بکنه و حضرت مجبور بود که برگرده تا اینها محاصرهش نکنه و به سمت چپ حمله ببره. دوباره به سمت شب حمله میکرد و از سمت راست اینها می اومدن و از پشت سر میخواستن که حمله بکنن. روایت هستش که میگن 10 بار تقریبا حضرت از طرف راست و چپ به اینها حمله برد و هر بار بیش از 5 الی 10 نفر رو کشت در این حمله های خودش. ولی اینها مداوما می اومدن که از پشت اینشون رو محاصره بکنن و از پشت ضربه بزنن. در حقیقت این حمله ها رو که حضرت انجام میده، بعد خسته میشه و برمیگرده به سمت پدر. پردلم را شد بس که آن شیر دلاور یک تنه، زد یلان را میسره بر میمنه. پردلم را شد دلن در سینه خون، لخت لخت از چشم جوشن شد برون. شیر بچه از آتش بیتاب شد، با لب خشکیده سوی باب شد. تا اینکه این
تشنگی ایشون رو بیتاب میکنه و برمیگرده میره به سمت پدر گرامیشون. ببخشید. یه صلوات احسان بکنم. گفت شاها تشنگی تابم رو بود، آمدم نکسویت ای دریای جود. ای دریای بخشش، تشنگی شکیبایی من رو از دست برد. ای روان تشنگان را سلسلیل، ایل صبری هل الی ماء السبیل. ای کسی که سلسبیل به عنوان نام چشمه هست در بهشت، شما وجودتون مثل چشمه از آب بهشت هست. ای روان تشنگان لا سلسبیل، ایل صبری صبرم از دست رفت، هل الی ماء السبیل. آیا گمانی بر آب هست؟ آیا راهی برای آب هست؟ برده سقل آهن و تاب هجیر، صبرم از پا دست گیرا دست گیر. یاد به نزدیک پدر که بیتاب شدم، این سنگینی سپر، این سنگینی زرهی که پوشیده منو از پا انداخته. ای دست گیر، دست من را بگیر. شه زبان او گرفتن در دهان، گوهری در درج لعل آمد نهان. حضرت دهانشون رو میاره و زبانشون رو به دهانش میگیره و اینجا نوشته که یک قطره آبی مثل اینکه میخواست که پیدا بشه و ناپدید شد. تر نکرده کام او، کام از او ماه عرب، ماهی از دریا برآمد خشک لب. دید که دهان ابا عبدالله از دهان ایشون هم خشکیده تر. گفت گریان ای عجب خاکم به سر، کام تو باشد ز من خوشیده تر. ای پدر، زبان تو از من هم خشک‌تر هست، خاک بر سر من. چون میدونید وقتی اینها چند باری تلاش کرده بودن که از فرات آب بیارن، این رو میآوردن تقسیم میکردن و اکثرا حضرت میگفت که به بچه ها بدن و خب هر کسی که میتونست آب بیاره تقسیم میکرد و همه فکر میکردن که حتما همه اول بردن به پیش حضرت ابا عبدالله و ابا عبدالله میل کردن و واقعا هم میبردن به پیش ابا عبدالله، ولی ابا عبدالله از هیچ کدوم میل نمیکرد و میگفت فقط برای دیگران، برای زنان، برای کودکان ببرن. چند روز بود که وجود مبارک ایشون قطره آب نچشیده بود. گفت گریان ای عجب خاکم به سر، کام تو باشد ز من خوشیده تر. آب در دریا و ماهی تشنگان، تشنگان را آب خوش بادا حرام. نی که دل خون باد دریا را چونیم، بی تو ای ساقی کوثر را سلیم. شما سلیم و نواده ساقی کوثر علی مرتضی هستید. این دریاها خون باشد وقتی زبان شما به این حد خشکیده است و آب رو از شما دریغ میکنند. شاه جمش و اوکت گرفتن در برش، هشت بر درج گوهر انگشترش. حسن ابا عبدالله انگشترش رو به نزدیک دهان ایشون میاده و ایشون هم به عنوان اینکه دست ایشون رو میبوسن و انگشتر ایشون رو میبوسن، دهانشون رو میذارن روی این انگشتر. شد ز آب هفت دریا شسته دست، با معجزه الهی تمام آتش از وجود ایشون رفع میشه، از هفت دریا دست میشوید. شد ز آب هفت دریا شسته دست، سوی بزم رزمگه سرشار و مست. دوباره برمیگرده به سمت قطرگاه، به سمت رزمگاه. این لحظه خداحافظی نهایی بارها اتفاق افتاده در واسه صحابه و اون نزدیکان امام. اینها رفتن جنگ کردن، دوباره دلتنگ ابا عبدالله شدن، اومدن برای آخرین بار دست حضرت رو بوسیدن و دوباره به رزمگاه رفتن. موج تیغ آن سلیل ارجمند، لطفه بر دریاب لشکرگه بکرد. این بار دیگه حمله رو شدیدتر میکنن، این میمنه و میسره رو شدیدتر به قولی میتازن و جلو میرن.
سوختی کیهان ز برق تیغ او، گر نه خون باریدی از پی میغ او. چنان شمشیر میزدن که نزدیک بود کل کائنات و کیهان آتش بگیرد. گفت با خیل سپه سالار جنگ، چند باید بست بر تو بر خود توق نه؟ تا اینکه لشکر دشمن میگه که خب اینطور که نمیشه، ایشون هی حمله میکردن و اینها رو میکشتن، اینها هم عقب نشینی میکردن، یارای مقاومت نداشتن. این فرماندهشون داد میزنه که این دیگه ننگ شد به ما، تبدیل به یک مسئله ننگاوری شد، شروع کنید تیرباران کنید. و از دور شروع میکنن اینها رو تیر انداختن، هزار هزار تیر بزنده حضرت پرتاب. آرتان باده یلان کارزار، که شود مغلوب یک تن صد هزار. صد هزار نفر شما مغلوب یک نفر داره میشه. هین فرو بالید باران خدنگ، تیر اندازی کنید. خدنگ یعنی تیر. عرصه را بر این جوان دارید تنگ، عرصه را بر اون تنگ کنید. آهوی دشت حرم زان دار و گیر، چون هما پر بست از پیکانتی. اینقدر تیر در وجود مبارک ایشون فرو نشست که مانند به قولی آهوی دشت حرم پر باز کرد. مثل اینکه این پرهایی که در پشت تیرها وجود داشت از هر طرف مثل اینکه پر باز کرده بود و آماده پرواز شد. ارغوانزادی شد آن جسم فکار، این جسم مبارک ایشون از هر طرف خونها شروع به چکیدن میکرد. این صحنه تلخ رو ببینید چطوری تصویر میکنه، مثل اینکه گل شکفته در بهار. ارغوانزادی شد آن جسم فکار، عشق را آری چنین باید. بهار عشق، بهار عاشقان این چنین هست. غنچه هاش از خون عاشق هست در هیدرانه گرم جنگان شیر مست. منقض آمد ناگهان تیغی به دست. منقض اون کسی هستش که حضرت رو از پشت ضربه زده در حقیقت، چون اینها گفتم از جلو که نمیتونستن حمله بکنن، هی سعی میکردن که از پشت برسونن و اینها از غفلت استفاده کردن، در یک لحظه شمشیر زدن. فرقزاد نائب رب الفلق، از قفا با تیر بران کرد شق. فرد مبارک حضرت رو نائب رب الفلق، نائب خداوند، شکافنده زوگان، از قفا با تیر بران کرد. برد از دستش عنان اختیار، تشنگی و زخم‌های بی‌شمار. حضرت روی مرکب اون طاقتش دیگه تاق میشه، کنترل خودش رو از دست میده، به اون نحوی که سوارکاری میکرد دیگه از پا میفته در حقیقت. گفت با خود آن سلیل مصطفی اکبرا، شد عهد را وقت وفا. وقت به وفای به عهد فرا رسید. مرغ جان از حبس تن دلگیر شد، وعده دیدار جانان دیر شد. چون نهادت بخت بر سر تاج عشق، هان بران رف رف سوی معراج عشق. اکنون که این تاج عشق رو بر سر شما گذاشتن، ببینید این شکافته شدن سر رو مثل تاج عشق داره قلم داد. چون نهادت بخت بر سر تاج عشق، هان بران رف رف سوی معراج عشق. عشق شمشیری که بر سر میزند، حلقه وصل است بر در میزند. این صدای فرود آمدن شمشیرها صدای در کوبیدن هست، دری که به سوی خانه معشوق باز خواهد شد. عید قربان است و این کوه منا، ای ذبیح عشق در خون کن شنا. چشم بر راهند ارباب کرام، اندر این غمخانه کمتر کن مقام. این جهان غم، جهانی که به غمخانه شبیه هست، اینجا دیگه مقام لازم نیست، اینجا موندن به درد نمیخوره. منتظر هستند، چشم بر راهند ارباب کرام، جد و پدران در آن دنیا منتظر هستند. مرغزار وصل را فصل گل است، راه پر نسرین و سرو و سنبل است. هین بران تا جا در آن بستان کنی،
سیر سرو و سنبل و ریحان کنی. همرهان رفتند ماندی باز پس، اکبرا چالاکتر میران فرس. اسب رو چالاکتر بران، همرهان رفتند تو باز ماندی. شد قتیل عشق را چون وقت صبح، دست ها بر جید باره کرد تو. دستش رو به دور گردن اسب گرفت، چون دیگه اون حالت تعادل از بین رفته بود. حضرت دستش رو به دور گردن اسب میگیره. در این هنگام خب با اون حجمه‌ای که لشکر هم داشته، اسب به جایی که به سمت خیمگاه برگرده، به اشتباه خاک و خون هم جلوی چشمش رو گرفته، به سمت لشکر دشمن حرکت میکنه و به سرعت به سمت دشمن حرکت میکنه. هر فریقی که برو کردی گذر، می زدندش تیر و تیغ جان شکر. تمامی اونها که کینه داشتن و نمی تونستن در برابرش بیستن، الان که دیدن دیگه از پا افتاده، هر کدوم تونستن ضربه ای به وجود مبارکیشون زده. با زبان لابان قربان عشق، رو به خیمه کرد که سلطان عشق. پدر خودش رو صدا میزنه. دور عیش و کامرانی شد تمام، وقت مرگ است ای پدر بادت سلام. ای پدر اینک رسول داورم، داد جامی از شراب کوثرم. الان جدم رو دارم میبینم، پیامبر رو دارم میبینم که پیمانه ای از شراب بهشتی داره میده. تا ابد گردم از آن پیمانه مست، جام دیگر بهر تو دارد به دست. جامی رو برای من آورده و یک جامی رو هم برای تو در دست نگه داشته. شه ز خیمه تاخت باره با شتاب، دید حیران اندران صحرا عقاب. حضرت ابوعبدالله بلافاصله به میدان جنگ حرکت میکنه، میره میبینه که اسب بدون سوار در وسط میدان قرار گرفته. برگ زین برگشته بگسسته لجام، آسمانی لیک بی بدر تمام. زین گسسته شده، حضرت به زمین افتاده و اسب بدون سوار در اونجا ایستاده. دیده روی یوسف ایرا چون بشیر، لیک در چنگان گرگانش اسیر. مانند یوسفی که این دفعه از بد حادثه در واقعا در چنگان گرگان اسیر شد. یا غرابی که زهابیلی خبر، با نعیب آورده سوی گل بشر. مانند اون کلاقی که خبر مرگ هابیل رو برای حضرت آدم بود، این اسب هم مانند اون نمادی از اون خبر آورنده بود. شد پدر را سوی یوسف رهنمون، آن بشیر مامیان خاک و خون. این اسب رهنمون شد حضرت رو به سمت جنازه فرزند امامیان خواب بود. دید آن با دید سرو نازنین، افتاده در میان دشت چین. دید که به زمین افتاده فرزندش، گلشنی نورسته اندام تنش، زخم پیکان گنچه های گلشنش. با همه آهندلی گریان برو، چشم جوشن اشک خونین مو به مو. این زرهی که به تن کرده بود، با اینکه این زره آهندل بود، آهنی بود، اما گریه می کرد و از لخت اون چشمه هاش خون جاری بود، مثل اینکه این زره داره گریه می کنه. کرده چون اکلیل زیب فرق سر، شبه احمد معجز شق القمر. مانند تاج پادشاهی بر سرش، شق القمر رو دوباره تداعی کرده. همون معجزه‌ای که پیامبر ماه رو به دو نیم کرده بود، اون معجزه رو مانند تاج پادشاهی بر روی سرش نمایش میداد. چهره عالم تا بنهادش به چهره، حضرت ابوعبدالله صورتش رو به صورت فرزند میزد. شد جهان تار از قران ماه و مهر، مثل اون لحظه هایی که ماه جلوی خورشید رو میگیره و خسوف میشه یا کسوف میشه، این دو چهره وقتی در کنار هم قرار گرفتن، جهان تاریک شد.
سر نهادش بر سر زانوی ناز، گفت که ای بالید سرو سرفراز، چون شد آن با دیدنت در باغ حسن، ای به دل بنهاده مه را داغ حسن. چه شد آن با دیدن تو در باغ حسن؟ ای درخشان اختر برج شرف، چون شدی سهم هدا عوادث را هدف؟ چه شد که بر تیر حوادث روزگار هدف شدی؟ ای به طرف دید خالی جای تو، خیز تا بیدم قد و بالای تو. در گوشه چشم من جای تو همیشه خالی است، برخیز تا قد و بالای تو را ای فرزند دوباره ببینم. این بیابان جای خواب ناز نیست، گیمن از صیاد تیرانداز نیست، اینجا جای خفتن نیست، اینجا ایمن از صیاد تیرانداز نیست. بیش از این دیگر دلم را خون مکن، زاده لیلی مرا مجنون مکن. ببینید چه زیبایی را آورده، دل من را خون مکن، ای زاده لیلی من را مجنون مکن. خیز تا بیرون از این صحرا روی، نک به سوی خیمه لیلا روی. رفتی و بردی ز چشم باب خواب، اکبرا بی تو جهان بادا خراب. علی الدنیا بعدک العفا، این رو اونجا حضرت فرمودن. گفتمت باشی مرا تو دستگیر، ای تو یوسف من تو را یعقوب پیر. تو سفر کردی و آسودی زدم، تو سفر کردی و آسودی زدم، من در این وادی گرفتار علم. علم یعنی در شاهزاده چون صدای شه شنو، از شعف چون غنچه خندان شکو. وقتی صدای حضرت عبدالله شنید، به ناگاه دوباره چشمان خودش رو باز کرد. وجود حضرت علی اکبر چنان مورد تاخت و تاز و ضربه هایی قرار گرفته بود که در روایت هستش که وجود مبارکش بریده بریده شده بود. وقتی ابا عبدالله سعی کرد که جنازه فرزند رو به سمت خیمه‌گاه بیاره، معروف هستش که عبای خودش رو بر روی زمین پهن میکنه و فرزند رو در روی عبا میگیره و بیاره میکشه میاره. تقریبا وجود بدن قطعه قطعه شده بوده. شاهزاده با این حال در اون لحظه آخر چشم باز میکنه و به سمت پدر نگاه میکنه. شاهزاده چون صدای شه شنفت، از شعف چون غنچه خندان شکفت. چشم حسرت باز سوی باب کرد، شاه را بدرود گفت و خواب کرد. زینب از خیمه برآمد با قلب، دید ماهی خفته در زیر شفق. وجود مبارک ابا عبدالله مانند خورشیدی هست که این وجود از بریکه مثل یک ماهی در زیر آن خفته، در شفق این وجود خفته. از جگر نالید که ای ماه تمام، بی تو بر من زندگی بادا حرام. بی تو این زندگی حرام بود. شه به سوی خیمه آوردش زدرش، وحچه بویم من چه بر لیلی بزرش. خب اینجا پایان بخش ذکر شهادت حضرت علی اکبر هست. جلسه امروز رو با همین بیت پایان میرسونیم و انشاءالله جلسه بعدی رو در روز بعد در خدمتتون خواهیم بود. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.